با سلام. در ادامه بحث شرطهای پیش از ازدواج به شروط پیش از ازدواج میرسیم. ما قبلا آمادگی ذهنی و اجتماعی رو در خودمون نسبتاً ایجاد کردیم و حالا با کسی که انتخاب کردیم در مورد زندگی مشترک باهاش صحبت کنیم، معیارهامون رو، انتظاراتمون رو با هم در میون بذاریم و ببینیم آیا میتونیم به هم برسیم یا نه. شروط پیش از ازدواج رو باهاش در میان میذاریم. زیربنای این شروط پیش شرط ها بود که گفتیم و شروط پیش از ازدواج میشه مبنای شروط ضمن عقد و بعد از ازدواج و تمام زندگی مشترکی که آینده‌مون رو باهاش تصور میکنیم. 7 بعد رابطه زناشویی در واقع میشن همون شروطی که ما بایستی در موردش به توافق برسیم. اول، ابراز احساسات و واکنش‌های هیجانی. دو نفر چجوری به همدیگه احساساتشون رو منتقل میکنن و چجوری همدیگه رو میفهمن. من از چی خوشم میاد، از چی خوشم نمیاد، از چی متنفرم. خیلی روشن این رو به همدیگه بفهمونن. بعد دوم همکاریه. زن و شوهر، یا حالا بگیم دختر و پسر، زن و مرد، قبل از اینکه ازدواج کنن انتظاراتی رو دارن در آینده و شاید نتونن اون انتظاراتی رو که از همدیگه دارن یا مسئولیتی رو که قبول میکنن به صورت کامل برآورده بشه. در این بخش بحث همکاری پیش میاد. مثلا مرد میگه من انتظار دارم همسرم خونه مرتبی داشته باشه، غذا آماده باشه، نمیدونم هر کاری، ولی احتمال داره این خانم مریض بشه، این خانم بچه دار میشه و نمیتونه به همه کارها برسه. مرد بایستی در بعضی از این کارها به صورت موقت همکاری کنه یا شاید اصلا نقش‌ها تغییر کنه. زن شاغل میشه و بخشی از کارهای خانه بر عهده مرد میفته. به این میگن همکاری. در این بعد هم بایستی با هم صحبت کنن و به توافق برسن. بعد سوم، تولد فرزند و چگونگی تربیتشه. کی بچه دار بشیم، در چه شرایطی بچه دار بشیم و اگه نتونستیم بچه دار بشیم به عنوان زن و شوهری که جامعه و خودمون انتظار بچه دار شدن رو داریم چیکار کنیم. بایستی با همدیگه در جواب این سوالها به یک توافق نسبی برسن. بعد چهارم و پنجم در هم تنیده است. رابطه با خویشاوندان و دوستان و آشنایان همدیگر. ترجیحاً بایستی جوری برنامه ریزی کنن، جوری قالب ارتباطیشون رو با این خویشاوندان و دوستان همدیگه ببندن که با همدیگه برن و شرایطی رو هم تعریف کنن که اگر نشد با همدیگه برن، هر کسی میتونه تنها بره. مثلا خانم مریضه، آقا میخواد به پدر و مادرش سر بزنه. با هم توافق کرده باشن که در چنین شرایطی اشکالی نداره آقا خودش تنها بره. از طرف خانم هم معذرت خواهی کنه که من بیمارم و به خاطر اینکه خودم کسل بودم و اینکه این بیماری رو به شما منتقل نکنم نیومدم.
این توافق نه تنها باعث تعارض و کنتاکت نمیشه، بلکه باعث رضایت زناشویی، باعث صمیمیت بیشترم میشه. با دوستانم همینطور. متأهلین شبکه ارتباطیشون به نسبت دوران مجردی تغییر میکنه. با کسایی بیشتر میگردن، با کسایی اصلا نمیگردن، با کسایی فقط در بیرون از محیط خانواده معاشرت دارن. مثلا دوستان همدیگه رو دعوت میکنن رستوران یا یه کافه یا یه پیکنیکی که برن بیرون، ولی حریم خونه با توافق دو همسر برای بعضی افراد بازه ولی برای بعضی باز نیست. مورد ششم امور مالیه و تأمین هزینه‌های زندگی. چقدر درآمد داریم؟ چقدر هزینه داریم؟ آیا مرد خسیسه؟ آیا خانم ولخرجه؟ یا بالعکس؟ البته بدون قضاوت کردن در مورد این دوتا، با همدیگه صحبت کنن که تأمین هزینه‌ها چجوری باشه، درآمدی که داریم چجوری کانالیزه بشه، صرف بشه، سرمایه گذاری بشه. اگه زن و شوهر هر دو کار میکنن، چجور این توازن بین هزینه و درآمد برقرار بشه، هر کدوم چه نقشی دارن. در این بخش یه موضوع مهم شغله. شغل رو هر کسی خودش انتخاب میکنه. مثلا آقا بگه به نظر من تو کارمندی آینده ای نیست، بایستی بری شغل آزاد. یا خانم بگه رانندگی تاکسی شغل بیکلاسیه، فرضاً عرض میکنم تو بایستی بری مغازه دار باشی، بوتیکی باز کنی. این غلطه. هر کسی شغل خودش رو انتخاب میکنه، درش تجربه پیدا میکنه، درش تثبیت میشه، خلاقانه عمل میکنه و زن و شوهر فقط میتونن در مورد بعد درآمدی شغل همدیگه تا حدی نظر بدن و اون هم به اون نسبتی که به زندگی مشترکشون مربوطه. بعد هفتم رابطه جنسی. زن و شوهر یکی از ابعاد رابطهشون سکس کردن با هم دیگه است. شرعاً، عرفاً، قانوناً حلال هم دیگن. جامعه این رابطه را قبول کرده و در موردش بایستی به توافق برسن. ذائقه‌شون چجوریه، حسشون چجوریه، چه رفتارهایی رو در رابطه جنسی میپسندن، چه رفتارهایی براشون تابوه. اینها رو بایستی قبل از عقد رسمی در موردش به توافق رسیده باشن. این ابعادی که عرض کردم امکانش از بین دو نفر خیلی راحت بحث بشه در موردشون، خیلی راحت به توافق برسن، ولی خیلی از افراد هستن که در یکی یا چند تا یا همه این ابعاد با هم دیگه اختلاف نظر دارن. اگه خودتون نیستید اختلاف نظرتون رو حل کنید و به توافق نسبی برسید، فرضاً نسبت 70-30، 70% توافق، 30% اختلاف نظر، میشه چشماندازی برای زندگی رضایت بخش داشت. ولی اگه به توافق نرسید، به همدیگه فرصت صحبت کردن و گفتگوی مجدد رو بدید. ولی اگه باز هم به نتیجه نرسیدید، برید پیش مشاوری که بهش اعتماد دارید و تخصصش رو هم قبول کرد. اینجوری میتونید تا حدی زندگی مشترک آینده خودتون رو پیش بینی کنید. موفق باشید.